درود بر شما وطنان گرامی، مشیری هستم به خدمت شما. برنامه سرزمین جاوید رو اجرا میکنم. امروز روز دوشنبه است و سیام، مثل این که بله امیر گفت سیام از ماه جولای در روزهای دوشنبه مدت یک ساعت این خدمت شما هستم در باب مطالب مختلف صحبت میکنیم. هر بار در خدمت شما بودن سعادتی است واقعا، از این بالاتر میسر نیست. من بسیار سپاسگزارم. این چند روز چند تلفن رو جواب دادم از داخل ایران، اروپا، جای دیگر. از شما بسیار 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 سپاسگزارم. زمانی که این برنامه ها آغاز شد به سال 2000 که در انای تیوی بودم، هرگز تصور نمی کردم در واقع تا این میزان این سخنان ما مورد توجه هموطنان واقع شد. خب مدتی است که اشعاری از سیمین بانو می خوانیم. یک غزلی هم از امروز از ایشان امروز برای شما خواهم خوند به نام قصه نیلوفر، و فکر میکنم هفته آینده شروع کنیم یک اشعار ممتاز، قطعات ممتازی از مرحوم شاملو خدمتتون میخونیم. بعد یکی یکی عرض شود که این بزرگان شعر جدید ایران رو ازشون حتما خواهیم خواند. سیمین میگوید: نیلوفری که زورق سیمین بر آب داشت، نیلوفری که زورق سیمین بر آب داشت، جا در هزار دایره سیمین آب داشت. بر سبزه ها ستاره شبنم دمیده بود، در چشمه ها برور روان پیچ و تاب داشت. من بودم و تو بودی و اون سایبان سبز، دلهای هر دو حکم روان از شباب داشت. دست نوازش تو رها بود چون نسیم، بر سینه ای که روشنی و لطف آب داشت. اون بوسه های گرم که بر چهره می نشست، که آبدار بود که شهد و شراب داشت. هر بوسه نامه‌ای ز نیازی نهفته بود، هر نامه دفتری ز تمنا جواب داشت. قربال سبز فام درختان به دست باد، بر ما نثار سیم و زر از آفتاب داشت. میرفت لحظه ها به شتاب و گریز نور، در خاطرم گذشت زمان کی حساب داشت. عشقی که در شکوه به خورشید خنده زد، دیدی که در گریز نشان از شهاب داشت. گوی خیال بود وصالی که داشتیم، بیداری گذشته ما رنگ خواب داشت. می گفت شرح سستی بنیاد عشق، بنیان عشق ما نیلوفری که زورق سیمین بر آب داشت. درود بر سیمین گرامی. در میان شعرهای ایران خیلی ممنونم از شما امیر جان. به به، چه عکس خوبی هم نشون دادید از خانم سیمین بهبهان. در میان شعرهای لطفاً عکس خانم سیمین رو بردارید لطفاً. بله، در میان از زمانی که سخن و سخنوری آغاز شده است در ایران، شعرهای زن تا فروغ فرخزاد، این شعرهای زن به مثابه مرد سخن میگفتن. یعنی شما اشعار مرحوم احتسامی رو نگاه کنید، بسیار روان و فصیح، ولی کوچکترین ابرازی از عواطف زنانه ما در شعریشون نمیبینیم. شاید عوض نیست که به سیر و پیاز و دیکچه و اینا زده این زن بزرگ، استعداد شگرف واقعا. و فروغ هست و سیمین که زن بودنشان، یعنی طبیعت خود رو به طور طبیعی در واقع در شعر خود گزارش کردن، که حالا ببینید چه داستانی در آمد وقتی که فروغ فرخزاد اون اشعار رو میگفت و این عوام الناس اینها چه چیزهای زشتی به او میگفتن. و رابعه رو داریم، حدود قرن چهارم اگه اشتباه نکنم، عشق او آخر در آوردم به بند، کوشش بسیار نامد سود من. عشق پی دریایی کرانه ناپدید، کی شنا کردن توان ای هوش من. زشت باید دید و
انگارید خوب تخت باید خورد و پندارید قند. توسنی کردم ندانستم همین که از کشیدن سختر گردد کمن. ممکنه که بعضی لغات رو من درست نگفتم، دیگه یادم نیست شاید. اما این خانم هم که عاشق بود، رابعه گویا عاشق غلامی بود و عشقش رو بیان میکرد، برادر متأسفش اومد رو کشت، سر برید، یه همچین چیز. بنابراین فقط فروغ هست به گمان من از میان مشاهیر شعرهای زن که این حس طبیعی زن بودن رو در شعرشون داره. بقیت و جش که بودن نگاه میکنیم توی این تذکره ها و اینها، این مردان سخن گفتن، چون به هر صورت نمیشد که ناموس آدم بیاد از ابراز عشق بکنه که آقا تمام این جهان فقط به ناموس فاتح خانم بستگی داره. زندگی، هستی، شرف، وطن، اینا مهم نیست آقا در اسلام عزیز. خب در گفتم اسلام عزیز شاید که این مطلبی هم میگم خنده آور، من اینجا زنده نشستم. این دوستان عزیز، بسیار عزیز و محترم ما در این برنامه ها نقل و قولای غلط از من میکنن. بعد یک مؤمنی هم میره و با یک بزرگی مثل خویی صحبت میکنه، حرف اون رو نقل قول غلط تر میکنه. این خیلی برای من عجیبه. آقا من اینجا هستم در باب مرحوم شجاع‌الدین شفا، من هرگز نگفتم که این مرد از عوام بوده. آقا این حرفا رو چرا میزنید؟ ما بچه که بودیم با این آقا آشنا شدیم. در واقع من فکر می‌کنم به سن 9 سال 10 سال بیشتر نبودم، منتظر می‌شدم شبای نمیدونم سه شنبه بود یا چهارشنبه قطعاتی که مرحوم شفا ترجمه کرده بود از ادبیات رمانتیک فرانسه مثل آلفرد دوموسه یا لامارتین، اینا با یک صدای خیلی خوب خونده میشد و خیلی به جان روح من مینشست. من با نام شجاع‌الدین شفا اونجا آشنا شدم. مرد فاضلی بود، کارهای خیلی خوب کرده، در این دوره های غربت هم کتابای خوب نوشته. اون چه من عرض کردم موضوع اخلاقیات بود، ربطی به دانش این مرد نداشت، که اونا هم البته چون امور شخصی است من اظهاری نمی کنم، اما اشاره من به بعض چیزهای اخلاقی بود نه اینکه کارهای علمیش. این رو من نمیدونم دو سال پیش وقتی ایشون فوت شد گفتم، دوستان هنوز به خاطر دارن. اما نقل قول غلط کردن از بزرگمردی مثل عرض میکنم که برادر ما اسماعیل خویی که در حق این مخلص بی اندازه محبت دارم، بیشترین تشویق ها رو من از ایشون شنیدم در باب کاری که انجام میدیم و اون قصیده بلند درخشان او در واقع این بزرگترین افتخاری است که نصیب من شد. این از خواهش میکنم مرحمت کنید به بنده زنگ بزنید، میخواید از مخلص نقل قول بفرمایید، بنده هنوز هستم. خب از اینجا میشه فهمید احادیث چقدر صحت داره. احادیث. خب در موضوع داستان کربلا مرتب سوال میکنه. داستان کربلا. و اون چنان این کربلا رو این آخوندهای شیعه به ما نشان میدن که پنداری مثلا عرض میکنن که امام چهارم علی اصغر که اینها هر صورتی به غلط میگوین علی اصغر نمیدونم چی بود، این آقا علی اصغر بود، وقتی بردن پیش ابن زیاد گفت اسم تو چیه؟ گفت انا علی ابن حسین علیه السلام. گفت که علی رو که کشتن. گفت نه، اون هم یک علی دیگری بود که در واقع از من بزرگتر بود. باری این امام چهارم ما خیال میکنیم که 24 ساعت هر صحبت که این مرد که به بیمار مشهور هست 24 علی ابن حسین 24 ساعت گریه میکرده و به سر میزده برای حسین. اصلا چنین چیزی نبوده، یک بار هم دیده نشد او زاری کنه بر حسین. و حضرت سکینه ما گمان میکنیم که این خانم نشسته بود دائم زاری میکرد و اینها. یک نکته تاریخی مهم خدمتتون میخوام بگم که ایشان استاد موسیقی بوده، حضرت سکینه استاد موسیقی بوده و بسیاری اساتید موسیقی عرب در منزل او موسیقی آموختن و او به اونها آموزش داد. و مشهور است که وقتی موسیقیران بزرگی میامد اولین جایی که سر میزد به در واقع منزل حضرت سکینه بود و اونقدر مردم جمع می شدن که در یک مورد سقف فرود آمد، فرو ریخت بر سر حاضران و یک موسیقیدان بزرگ به نام غریز در اونجا کشته شد. و
بنابراین اون چه ما گفتن این آخوندهای عزیز، آخوندهای شیعه دروغ بوده. ما باید اون چه آموختیم اینها رو دیلیت کنیم آقا، از نوع اطلاعات صحیح بده. خب حالا مطلب رو من از کجا آوردم؟ از کتاب عظیم الشأن الاغانی الکبیر نوشته ابوالفرج اصفهانی. خیلی خیلی ذهن من تحقیق کرده است که برم بیشتر در باب حضرت سکینه تحقیق کنم ببینم که ماجرا چه بود. خب ببینید اینجا میخونم از صفحه 31 بخشی از الاغانی، از میکنم این کتاب عظیم و عزیز و شریف که در واقع توسط محمد حسین مشایخ فریدنی در ایران قبل از انقلاب در واقع بخش ترجمه ها شروع شد و پایانست. خیلی خوب، حالا میگوید که میخونم خدمت شما صفحه 31. خب میگوید که عبدالملک معروف به غریز پرانتز مغنی استاد یا زیبای شاداب اسم معنیش بوده، یعنی معنی اسمشه، از مشهورترین مغنیان صدر اسلام در ردیف معبد و ابن سریج بود. اینا موسیقی‌دانان تراز اولی بودن، اینا که نابره ابن سریج خیلی شهرت داره. خب او تربیت شده حضرت سکینه دختر امام حسین بود علیه السلام و هنر خدا نخستین بار در نوحه‌گری بر محمد ابن حنیفه عم سکینه آشکار نمود و بنگوید شرح احوال او در اقان. اما در صفحه 133 بله میگوید که هنین بر وزن حسین ابن ولوع حیری که میگوید موسیقیدان استاد خواننده بود در حیره متولد شد و در کودکی گل فروشی و میوه فروشی کرد و به خانه موسیقیدانان و خوانندگان رفت آمد داشت. سپس در راه شام به کرایه دادن شتران و مسافربری و باربری پرداخت. در این حال ذوق و جاذبه موسیقی او را بران داشت که برای تعلیم گرفتن آواز و زدن عود نزد استادان بزرگ زمان برود. رفته رفته خود شاعر و خواننده مشهور در ردیف معبد و غریز و ابن سریج و ابن مهرز گردید و در عراق سرآمد این هنر به شمار آمد. او را به مدینه دعوت کردند و در منزل سکینه دختر امام حسین مجلسی ترتیب دادند و او به پرداخت و هنین در آن به خوانندگی پرداخت. خب ازدحام اهل مدینه به حدی شد که بیش از اندازه در پشت بام خانه سکینه جمع شدند و بام را سنگین کردند. ناگاه ربا بر سر مردم فرود آمد و گرچه سایرین به سلامت ماندن، هنین زیر آوار ماند در گذشت. از الاعلام بله چاپ دارالکتب چنین چنان. خب پس حضرت سکینه موسیقیدان بود و شعرا و موسیقیدانان در منزله او رفت آمدن. یک روز هم ما ندیدیم که بر حسین گریه کنن. و دوست عزیزی از قم با من تماس گرفتن، قرار شد مقاله بفرستید. دوست عزیزم مقاله نفرستادید، من نگاه کردم مقاله شما نیست، لطف کنید بفرستید. در باب همین امام حسین و از اینجور داستان ها میخوام خدمت شما عرض کنم که جمعا بارها خدمت شما عرض کردم هیچ کدوم از این کارها برای دین الله نبوده، مطلقا و ابدا بازی قدرت بوده، رقابت و حسادت بوده. ببینید بین آخونده چه خبر هست، همون جور بوده، فرمول فرقی نکرد. این دشمنی این دو خانواده اینها کار به جای رسون که ادامه یافت از زمان معاویه، بعد رسید به زمان حسن که پول گرفت، صلح که از زمان حسین. اینها من یه قطعاتی برای شما از کتاب طبقات میخوانم، چند تیکه من میخوام امروز از اول اینکه این کتاب روزت و سفار خدمت رو معرفی کنم. این کتاب با ارزشی نیست، اینا کتبیست که در روزگاری که در واقع شیعه شروع کرد به کتاب نویسی، اینا نخستین مورخان شیعه هستن. روزت و صفا و نوش نویسنده حیبستیار اینا شیعه بودن، یک سخنان لاتائل گفتن و در روزگار صفوی که اوج شیعه‌گریست، تنها تاریخی که آخوندها در واقع توصیه میکردن و در تدریس میکردن کتاب همین کتاب روزت الصفا بوده. اینا تاریخ های بیارزشی است، از زمان بابر نوشتن اینا شروع شده و رسید به روزگار صفوی.
این است که خواهش می‌کنم از روضت الصفا برای ما نقل قول نکنید، تشریف ببرید بالاتر. تاریخ‌های صدر اسلام مثل واقدی و مدائنی و در واقع محمد ابن جریر، اینها مورخان مهم اینها هستند. خب من رو چند مطلب میخوام، یکی در عرض کنم که موضوع امام حسین اینا خدمت شما عرض کنم، یکی در موضوع عایشه است که در این جلد هشتم هست، یکی هم در این جلد پنجم که برای شما میخوانم. خیلی خوب، خب میخوام که ریشه های دشمنی خصومت رو به شما نشون بدم تا حدی اینا به طور پراکنده ما بسید در این تاریخ ها بتوانیم تکه های حقیقت رو پیدا کنیم، ما رو رهنمون میشود که واقعا چه گذشت در اون روزگار. در اینجا عرض شود که رسم کرده بودن، معاویه سنتی گذاشته بود که شبهای جمعه به علی لعنت میکرد و در تمام در واقع ممالک اسلامی موظف بود اون خطیب روزهای جمعه به علی لعنت کنه. این سنتی بود اسلامی، به طوری همونجه که نماز سنت شده بود لعنت به علی هم سنت شده بود تا روزگار عمر ابن عبدالعزیز که این مرد آمد و این سنت بد رو در واقع از میان برداشت. این در روزگاری است که عرض کنم حسن و حسین در مدینه بودن و دشمنی داشتن به نام مروان، مروان حکم، مروان ابن حکم بهش میگفتن و گردن کجی هم داشت به جهت اینکه در دفاع از خانه عثمان در یوم الدار، یعنی روزی که جنگ در خانه اتفاق افتاد، یک شمشیری به گردنش خورده بود و اینا. خب میخونم خدمت، میگوید که یک روزی در خدمت حسن بودیم، حسن یعنی کی؟ یعنی امام حسن. گفته شد فلان کس بر در خانه است و اجازه میخواهد. فرمود اجازه اش دهید، هر چند به خدا سوگند گمان میکنم برای بدی و آزار آمده است. اجازه داده شد و چون در آمد گفت ای حسن، من از پیش سلطان و با تصمیم او پیش تو آمدم. حسن فرمود بگو. گفت مروان در جستجوی درباره تو و علی میگوید همه دشنام ها سه بار نثار علی و تو باد، یعنی لعنت دیگه منظورشه. یه پیغام داد مروان، گفت که سه بار لعنت به علی، سه بار لعنت به تو. مسئله تو را مسئله استر میبینم که چون به اون میگوین پدرت کیست، میگوید مادرم اسب است. اینو به کی میگوین؟ به امام حسن. حسن فرمود پیش مروان برگرد و بگو به خدا سوگند من دشنامت نمیدهم تا با مقابله چیزی از گناه تو کاسته نشود. تو من دشنامت رو تحمل میکنم که خدا بار گناه تو رو سنگین کنه. وعدگاه من و تو در محضر پروردگار، اگر راست میگویی خداوند به راستی تو پاداشت دهاد و اگر دروغ میگویی انتقام خدا دشوارتر است. خداوند جد مرا گرامیتر از اون داشته است که مصداق این مثل باشد و مثل من استر نیست. اون مرد از خانه بیرون رفت، یعنی کسی که پیغام دشنام آورده بود. همین که به دهلی رسید حسین علیه السلام او را دید و از او پرسید برای چه کار آمده است. گفت پیامی آوردم و گذاردم. حسین فرمود به خدا سوگند اگر پیام خود را که آورده ای به من ندهی دستور میدهم چندان تو را بزنند که نفهمی چه هنگام از تو دست برمیدارند. اینک میان خانه برگرد. اون مرد برگشت، همین که امام حسن او را دید به حسین فرمود رهایش کن. حسین فرمود نمیتوانم این کار را انجام دهم. پرسید چرا؟ گفت سوگند خوردم. امام حسن به اون مرد گفت اینک که پافشاری میکند به او بگو. چون سخن فرستاده مروان تمام شد، یعنی اون فحشایی که آورده بود باز نقل قول کرد، امام حسین گفت ای فلان، اگر اون چرا به تو میگویم از سوی من به مروان ابلاغ نکنی، فلان عظم مادرت را خورده باشی. حضرت امام حسین به او بگو اون چه گفته نثار خودت و پدرت و خویشاوندانت باد، وانگه تو نمیتوانی شانه از زیر بار لعنتی که رسول خدا فرموده است راست کنی. فرستاده نه تنها پیام امام حسین را رسان که چیزی بران افزود. بله، خب چی را نشیم بودن؟ چی میفهمیم از این داستان؟ که اینا با هم خصومت و دشمنی شدید داشتن و در موضوع عرض شود که
داستان کربلا بیشتر ایرادی که به این مرد وارد هست این است که اون حقی نداشت بچه ها رو ببره به کشتن بده، خودش مشکلی با یزید داشت واسه میره. تمام این بچه های خانواده رو برد بر اونجا به قتل ساخت، واقعا به قتلگاه برد. این است که در این باب هم داستان زیاد است. این کتاب شهید جاوید که خود آیت الله ها نوشتن، مراجعه فرمایید در اونجا مطالب خیلی زیادی خواهید. یا این یک مطلب. مطلب دیگری که باید خدمت شما عرض کنم این است که میگن حضرت، این سوالات است که این مطلب که حضرت فاطمه نمیدونم 16 سالش بود 18 سالش بود عمر لگد انداخت، اینها از این حرفا نیست. حضرت فاطمه بین 29 تا 33 سالش بوده زمانی که بیمار شده و فوت شده و حضرت علی شبانه ایشون رو به خاک سپرده، حداقل 29 ساله بوده. من از کتاب عرض کنم که واقعی برای شما حتما دلیل خواهم آورد. همه جان اگه موسیقی آماده هست لطف کنید یه موسیقی پخش کنید تا من در این کتاب واقعی دو سه مطلب خیلی مهم هست برای شما میآورم و میخوانم. یکی در مورد عایشه است، یکی در مورد حضرت فاطمه است که برای شما خواهم خواند. ببینیم آخوندها چه دروغ ها گفتن در باب این شخصیت و در باب شاهنامه هیچ موقع کار درست حسابی که انجام نشد. وقتی مرحوم کلنل وزیری مدرسه موسیقی ساخت، تئاتر این حرفا، این مرد بر این بود که بایستی با موسیقی غیرت ملی رو بیدار کرد و این موسیقی منفعل غم‌انگیز و اینها رو قبول نمی‌داشت، چون قبول نداشت به حدی که متلک‌ها هم گاهی اوقات متاسفانه به استاد درویش خان می‌گفت اینها، نمایشنامه‌ها می‌ذاشت نقش رستم بازی می‌کرد و اینا، چون این مرد می‌دانست که اثر این کارها چگونه است اما منقطع شد. حالا امروز بعد از گذشت چندین دهه دوباره این کارها ادامه پیدا می‌کنند، بسیار بسیار عالی است. خب برویم ببینیم که داستان چگونه است. دیدم شنیدم که در این تلویزیون ها میان در باب عایشه، نمیدونم عایشه 18 سالش بوده ازدواج کرده بود، این دروغ های عجب غریب، این مالکشی های بیهوده. آقا تاریخ رو که نمیشه باید عوض کرد عزیزان، اساسا یک دستور عمل اسلامی بوده در تمام این دوره ها ازدواج با دختر 9 ساله سنت رسول بوده. آخه شما چی میفرمایید 18 سالش بود از کجا آوردین؟ آقا اسناد شما چه چیزی است؟ اجماع مورخین بر این هست که عایشه 9 سالش بوده که یعنی 6-7 سالش بوده که نامزد کرده، 9 سالش هم بوده باشه عروسی کرد. حالا برویم سر موضوع حضرت فاطمه و موضوع لگد عمر، این چیزا خیلی مهم هست. خب میگوید محمد ابن عمر واقدی از گفته ابوبکر ابن عبدالله ابن ابی سبره از ابو جعفر ما را خبر داد که میگفته است عباس ابن عبدالمطلب به خانه علی و فاطمه آمد، فاطمه به علی میگفت من از تو بزرگترم. عباس گفت ای فاطمه، تو در 35 سالگی پیامبر و به هنگامی که قریش کعبه را بازسازی میکرد زاده شدی و تو ای علی چند سال پیش از اون زاده شده ای. خب اگه این حساب فاطمه درست باشه که گویا اشتباه میکرده، از 30 سال میره بالاتر. خب عرض میشود که میگوید که محمد ابن عمر واقدی از عبدالحکیم ابن عبدالله ابن فلان ما را خبر داد که میگفته است از عبدالرحمن در مجلس درس او در مدینه می شنیدم که می گفت پیامبر صلی الله 300 شتروار از حاصل جو و خرمای خیبر را به فاطمه و علی اختصاص داد، 85 شتروار جو بود و از 300 شتروار 200 شتروار بیجه فاطمه بود. شتروار یعنی یه بار شتر در روزگاه. پیداست که داستان خیبر به لحاظ اقتصادی خیلی مهم بوده، فایدهش زیاد بوده، این لشکرکشی و کشتن یهودیان و برده کردن اینا فایدهش این بوده دیگه، یعنی مال مردم خوردن از ابتدای کار اسلام دستور العمل بوده.
آخونده روی منبر، علی از بام تا شام برای یهودی ها چا میکن. آقا کدوم چا، کدوم تاریخ؟ چه یهودی وجود نداشت، کشته بودن اینا رو یا بیرون کرده بودن، 5 تا قبیله بودن. این خیبری ها هم تا 3-4 روز فاصله بود، اصلا کاری به اسلامی ها نداشتن. مداشون ثروتمند بودن، لازم بود که اینا غارت بشن. اینم نمونه غارتش، 300 شتر بار، 300 بار گندم خیلی بوده، محصول ده آبادی است، فقط این بخشش. حالا این بخشای دیگه‌اش که به دیگران میدادن چقدر بود. عبدالله ابن نمیر از اسماعیل از عامر ما را خبر داد که میگفته است هنگام بیماری فاطمه، بالپداست که ایشون یک بیماری دراز مدتی داشته، در بستر بوده مدتی، نه اینکه عمر لگزد به در، اصلا دری وجود نداشت. اینجا میگوید برای اولین کسی که تابوت ساختن فکر میکنم همین حضرت فاطمه بوده. فکر میکنم چوب نداشتن تابوت بسازن، چوب نداشتن، در نجاری نبود اونجا این کارا رو بکنن. خب میگوید که بر خانه است. خب اجازه خواست، ابوبکر آمد و اجازه خواست. علی به فاطمه فرمود این ابوبکر است که بر خانه است، اگر میخواهی به او اجازه ورود بده. فاطمه پرسید تو این کار را دوست میداری؟ فرمود آری. ابوبکر آمد و از زهرا پوزش خواست و با او گفتگو کرد و فاطمه از ابوبکر راضی شد. حالا این داستان چی هست؟ داستان این است که جیره رو ابوبکر قطع کرد و گفت از پیامبران ارث باقی نمیمانه. بنابراین این داستان فدک که بسیار شنیده ایم، گفتن متعلق به فاطمه بوده، ابوبکر گفت نه چنین نیست، چون پیغمبر ارثی نداشت. تا روزگار عباسیان این جنگ ها بر سر قرار فدک ادامه داشته، بعضی خلفا میگرفتن، بعضی میدادن به بچه های فاطمه. این در روزگاری بوده که ایشون زنده بوده. خب یزید ابن هارون از گفته ابراهیم ابن سعد از محمد ابن اسحاق از علی ابن فلان از پدرش ما را خبر داد که میگفته از فاطمه دختر رسول خدا در محل ما ساکن بود و بیمار شد. روزی که درگذشت علی از خانه بیرون رفته بود، فاطمه به من فرمود مادر جان برایم آبی که غسل کنم فراهم کن. من فراهم آوردم و او به بهترین صورت غسل کرد و سپس فرمود جامه های نو و تمیز مرا بیاور. آوردم پوشید و فرمود بسترم را وسط حجره بگستر و چنان کردم. فاطمه در آن رو به قبله آرمید و فرمود من همکنون خواهم مرد و غسل کردم. بله و چنین و چنان و ادامه داره داستان. بعد میگوید یعقوب ابن ابراهیم ابن سعد زهری از پدرش از فلان ما را خبر داد که میگفته است عروه ابن زبیر او را خبر داده که عایشه همسر حضرت ختم مرتبت میگفته است که فاطمه پس از رحلت رسول خدا از ابوبکر خواست که میراث اون حضرت را از چیزهایی که خداوند به رسول خود از رشته تقسیم کند و سهم او بپردازد. ابوبکر گفت پیامبر فرموده است از ما میراث برده نمیشود، اون چه از ما باز میماند صدقه است. فاطمه خشمی شد و پس از رحلت رسول خدا فقط 6 ماه زندگانی کرد. اینم از این. خب حالا راجع به هر شبت که به خاک سپردنش هست که میگن شب به خاک سپردن و داستانهای مربوط به آن که بنده ازش میگذرم، میرویم سر داستان عایشه که در واقع مهمترین شخصیت های صدر اسلام یکیش هم عایشه است. احادیث نیرومند و صحیح هم از عایشه نقل شده به جهت این که به بنیانگذار اسلام نزدیکترین بوده. خب حالا میخونم خدمت. ده ها نقل قول اینجا هست من جمله خود عایشه که میگوید من 6-7 ساله بودم که با من ایشون نامزد که محمد ابن عمر واقدی از عبدالرحمن ابن ابی زناد از هشام ابن فلان از پدرش از عایشه ما را خبر داد. یعنی فاصله مورخ تا صدر اسلام مثل فاصله ما بوده تا ناصرالدین شاه تقریبا همین چیز. ما از پدرانمون خاطرات مربوط به زل و سلطون داستان ناصرالدین شاه میشن، این داستان تازه بوده، شاهدان عینی یک نسل بعدش اینها رو خیلی اخبار صحیح و تازه در اختیار داشتن.
این که یه مورخی بنشیند مثل همین میرخان یا خان میر این بشینه بعد از 600-700 سال از خودش اختراع کنه معتبر نیست. خب میگفته از رسول خدا مرا در حالی که 6 ساله بودم به همسری برگزید و در حالی که 9 سال داشتم با من وفا فرمود. مرا در حالی که با دختران و همراه کنیزکان بازی میکردم به حضور اون حضرت بردن. هنگامی که پیامبر می آمد و دوستان همبازی من از ایشان خود را پوشیده می داشتند بیرون می رفتند، هرگاه رسول خدا بیرون می رفت از حضور آنها با من خوشنود بود یا درباره من آهسته با آنها سفارش می کرد. و دیگری می گوید که عایشه می گفته است پیامبر صلی الله در ماه شوال مرا عفو فرمود و در ماه شوال با من زفاف فرمود و کدام یک از همسران رسول خدا در نظرش خوشبختر و پیش او بهره‌مندتر از من بودند. از این صحبت ها و نقل قول های بسیاری هست در این ارتباط که بعض اینجا محمد بن عمر واقدی از اسرائیل از ابراهیم از عایشه ما را خبر داد که گفته از پیامبر در 6 سالگی مرا عقل و در 9 سالگی با من زفاف فرمود و 18 ساله بودم که رحلت فرمود. اینا گزارش های محمد بن سعد کاتب واقعی است. اینا اولین مورخان اسلام هستند، بنابراین هیچ گونه مالکشی به کار نخواهد رفت. اینا بوده در سنت اسلامی وارد شده بود. دوستان خیلی زر میزنن در باب موضوع خداشناسی و اینجور چیزا صحبت میکنن. من فکر میکنم این داستان خیلی قدیمی و کهنه است، داستان خدا و خداشناسی و اثبات وجود خدا و این حرفا رو ما واسه رها کنیم. واقعا یه حرف مهم میزده خصوصی این کنفوسیوس حکیم چینی که یک عمر تعلیم میداد و تدریس میکرد. یک روز از او پرسیدن آقا شما راجع به خدا چیزی نگفتی؟ میگوید که ما اینقدر مشکل داریم که نمیرسیم به این قضایا بپردازیم. در روزگار قدیم، در واقع میخوام خدمت شما این را عرض کنم که انسان موجود تازه است بر این کره زمین، موجود تازه است واقعا، چون قریب فرض فرمایید که 250,000 سال هست که این انسان هوموسیپیان، هومو ارکتوس، کسی که روی دو پاش ایستاده، اینا پیدا شده و قریب 50,000 سال هم هست که مورالیتی در واقع بیهیویر رفتار این شکلی داره انسان. و خیلی بیعقل بودن آدم های قدیم، چیزی نمیدانستن، نگاه میکردن به اطراف و اکناف، مثلا رعد و برق، مثلا سیل، مثلا بیماری ها، هر چیزی اینها میدیدن و در توضیحش عاجز بودن، اینها رو به یک نیروی موهوم نسبت میدادن. دو سه بار خدمت شما عرض کردم که این مغلطه God of Gaps یعنی خدای فاصله از اونجا آمده. وقتی که میدیدن که رعد و برق هست و اینا فکر میکردن خدا خشمگینه و صفات انسانی رو به اون منتسب میکردن. حالا خدا خشمگینه باید چیکارش کرد؟ مثل یه رئیس قبیله که خشمگینه باید او رو راضی کرد. هر کسی متناسب با وضعیت اجتماعیش و فرهنگش و اینا سعی در رضایت خدا داشت. بعضی کسان مثلا فکر میکردن خدا گوشت بره دوست داره، بره سر میبریدن، بعضی ها بز میکشتن، بعضی ها آدم میکشتن قربانی، دختر باکره سر میبریدن که خداوند دوست داره. اینا در واقع چیزی نبود جز جهالت آدم ها و این که رفتار انسان رو منعکس میکردن به ما بعد طبیعه. یعنی وقتی کسی عملی انجام میداد و حتما هم به مقصودی انجام میداد، فکر میکرد که این دستگاه خلقت هم بالاخره داره مقصودی است. و اینها در سخنان فیلسوفان به چهار علت اینها چیز شد که ارسطو گفت، علت غایی و علت سودی و مادی و این حرفا، گمان میکردن که یک مقصودی در این جهان هست. بنابراین اون کسی که وجودش واجب هست و واجب الوجود هست، این جهان رو عرض می شود که ایجاد کرده و خلقیات آدم ها رو
بهش منتصب میکرد. اگر نگاه کنید در قرآن و همین کتاب های دینی میبینید که خدا همواره مثل یک انسان ظاهر شده، صحبت که میکنه و اول شخص خودش رو مذکر هم میداند. اینها ادیان این سوی کره زمین هستن، انسان های آدم های همین منطقه مصر و منطقه همین خودمان و از عراق و این منطقه، اینها به خاطر وضعیت جغرافیشون چنین خدایی رو میدانستن. یکی از علتاش هم بارها عرض کردم که از شما نبودن برکات زمینی و همواره سر به هوا داشتن و از آسمان ها یاری طلبیدن، در حالی که ادیان چینی و هندی مطلقا اینجوری نبودن. اونا به قدر کافی برکات زمینی داشتن، لازم نبود به آسمان نگاه کنن. بنابراین در زمین برکت رو جستجو کردن مستلزم این بود که آدم ها رو هم دیدن و آدم ها هم احترام کردن. در واقع این ادیان ابراهیمی انسان رو از زندگی محروم میکنه، اگر نگاه کنه از زیبایی محروم میکنه، از انسانیت انسان رو محروم میکنه. به جهت اینکه هر کسی که وارد این ادیان شد یا زاده در این ادیان بود، خودش رو از همه جهان برتر میدونه، به دیگران به دیده نفی انکار نگاه میکنه. این دیوارهای بلندی که این ادیان بین آدم ها کشیدن چه مایه جنگ ها و خونریزی های عجیب و غریب رو باز شد. و در این راستا که ما نزدیکتر میاییم که انسان علت امور جهان رو فهمیده، متوجه شده است که در این جهان قانون به قول این جایی ها کازالیتی، علت و معلول هست، هر پدیده یک علتی داره، اینها و رفته رفته این گپی که عرض کردن بسته شده تا زمانی که برسیم به قرن 18 و 19 هم رفته رفته یه چیزی در دست خدا واقعا باقی نمونده. اما این ذهن پرستنده ما به هزار دلیل میخواهد که این رو به اثبات برساند که حتما یک چیزی بایستی باشه، و این چیز بدی نیست. به نظر من خداشناسی بسیار بسیار چیز خوبی است، به جهت این که این تفکر که یک امر خیلی خیلی والا و متعالی وجود دارد ممکن است شخص رو به طرف تعالی سوق بده، معیارهای اخلاقیش رو بالا ببره. بنابراین خداشناسی فی حد ذاته چیز خوبی است، اشکالی ندارد. اما مشکل زمانی پیدا می شود که یکی تصور کند که خداشناسی او برتر از خداشناسی دیگران هست. اینجاست که اشکال ایجاد می شود. یک کوشش های باطلی هم در این دوره های فلسفه ما داریم برای اثبات وجود خدا. مثلا سنت آگوستین، آقای انسل، اینا برهان وجودی، تا می رسیم به دکارت و دیگران، اینها یه دست و پای میذارن که ثابت کنن که مثلا خداوند هم وجود داره. بعد معلوم شد اینا همه مغالطات زبانی، همچی چیزی ما نمیتوانیم ثابت کنیم مطلقا و ابدا. ما نمیتوانیم چیزی که از اون هیچ گونه تجربه‌ای در دست نداریم، هیچ گونه مشاهده‌ای در اختیار نداریم، وجودش هم اثبات. اساسا یک چیز گندگویی است این داستان، یک چیز افزون طلبی است. با قاطعیت نظر دادن در باب موهومات، به جهت اینکه معرفت شناسی خطوطش معلوم نشده بود. یعنی در روزگار قدیم مثلا ریاضیات و علوم طبیعی رو اینا میگفتن علوم اوسط، علوم اوسط میگفتن، مثلا نجوم و موسیقی و اینا رو علوم اوسط. اون علمی که بالاتر از همینه ها بود میگفتن علم الهی و الهیات، سعی میکردن از طریق همین سخنانی که به هیچ وجه اینها شالوده نیرومندی به لحاظ عقلی نداره، اینها مثلا وجود مابعد طبیعت رو ثابت کنن، بهشت و جهنم رو به اثبات برسونن، وجود خداوند تبارک و تعالی رو به اثبات برسونن. امور بیهودهی بوده. بعد که این داستان معرفت شناسی اپیستمولوژی به قول این جای ها یک سر و سامانی گرفت، همونطور که خدمت شما عرض کردم، پیش از این هم گفتم، این است که معلوم شد که به هیچ وجه من الوجود ما نسبت به چنین قضایایی نمیتوانیم نظر بدهیم، تا
چون هیچ گونه درکی و هیچ گونه لمسی ما از مابعد طبیعه نده. آخر در واقع فرض بر این است که این طبیعت که هست ورای طبیعت هم چیزا هست، در حالی که هست یعنی هست، نیست یعنی نیست. وقتی چیزی نیست، چون بودن یعنی این که ما بتوانیم یک پدیده ای رو در یک فضای شناسایی کنیم، حتما باید این فضای رو اشغال بکنیم. اگر بگم این لیوان وجود داره، خب یه چیز سبودی است دیگه، در یک محور X و Y و Z این یک فضای رو اشغال کرده. حالا ممکنه که در واقع محسوسات ما خیلی چیزها رو هم تشخیص نده. مثلا فرض کنیم ما هرگز نمیتوانیم الکترون رو ببینیم یا میکروب رو ببینیم، یا فرض بفرمایید که اشعه مادون قرمز رو ببینیم، یا اصواتی که فرکانساش از 20,000 بیشتره بشنویم نمیشنویم، چون این ذهنیت ما، ابزاری که طبیعت در وجود ما گذاشته، اینها در واقع در یک حدی عمل میکنه، بیشتر از اون نمیتواند عمل کند. اما ما میتوانیم اون چرا که نمیتوانیم با حواس خود درک بکنیم در آزمایشگاه به اثبات برسد. کما این که کوچکترین ذره‌ای که تا اون روزگار عرصبت که اواسط قرن 20 بشر میشناخت الکترون ها بوده. اما یک آقایی داریم به نام جی جی تامسون در همین انگلیس آمده و وجود الکترون ها رو در آزمایشگاه ثابت کرده، یا وجود پروتون ها، نیترون ها، اینها رو توانستن ثابت، گرچه ما نمیبینیم ولی میتوانیم اینها رو به اثبات برسونیم، توانستیم در باب اینها تحقیق بکنیم. اگر بگوین در کره ماه مثلا کره مریخ آب هست یا نیست، ما میتوانیم در بابش تحقیق بکنیم، چون انسان امروز ابزار و وسائلی میسازه که میتواند حتی از راه دور بتواند این عرض کنن که المان ها و عناصری که بر سطح کره هست تشخیص بده. اما امری که هیچ گونه تحقیقی در بابش میسر نیست، در باب اون با قاطعیت صحبت کردن که هست یا نه که هست، این خیلی کار به نظر من کار بیهوده است. و اروپایی ها هم گرفتار همین مشکل بودن واقعا، چون در مباحث عرض کنند که کلامی اروپایی ها، آخوندهای مسیحی اینا با دانشمندان همواری داستان بود، مثلا داستان وجود خدا ما چنین و چنان، تا بالاخره معرفت شناسی به جایی رسید که آبادن گفتن آقا این اساسا انسان وجودش برای دریافت چیزی به نام مابعد طبیعه ساخته نشده. معنیش این بود که حد قضاوت ما در امور جهان و حد معرفت شناسی مرز قضایای ممکن الوجوده، یعنی که ما اون سوی اون مرز رو دیگه نمیتوانیم قضاوت کنیم تا اون جایی که ما میتوانیم در بابش تحقیق بکنیم و به معرفتی دست پیدا بکنیم، تا اونجا هست میتوانیم قضاوت کنیم. اما از اون سوی قضیه برای ما اصلا میسر نیست. عرض کردم بزرگترین مغالطه‌ای که در این بخش خاورمیانه و جهان اسلام اینا هست این قاطعیت که خداوند میفرماید. خداوند میفرماید یعنی که عقل انسان همه تعطیل و هیچ کس حق ندارد در این بابی که خداوند فرموده نه نقدی بکند، نه سخنی بگوید و نه اظهار نظری بکند در تقابل. خب این ریشه معرفت رو برکشیده دیگه، در جهان مسیحیت هم همینجور بوده. ما قبل از اینکه بخوایم به خدا فکر کنیم و نمیدونم ماهیت خدا چیزه، بهتره به این همسایه‌مون نگاه کنیم. بابا حالا قرارم نبوده ما همه چیزو بفهمیم و حلاجی کنیم و فلانی حرفا. این جهان خیلی خیلی بزرگه، به حدیست که نمیدونم 300 میلیارد کهکشان تا حالا کش شده. گفت پشه کی داند که این باغ از کی است یا از کی است، در بهارون زاد و عمرش در دی است. واسه کی باشه پشه کی داند که این باغ از کی است. مولانا یک تمثیل خیلی زیبایی داره، میگوید شناخت ما به خدا، خداوند مثل یک کرمی است که در درون یک سیبی بخواد صاحب باغ رو شناسایی کنه. خب با عقل اون روزگار خیلی چیز جالبه،
به خاطر همین در پشته که داند که این باغ از که است، در بهاران زاد و مرگش دردی است. و انقدر ذهن ما رو متوجه این قضایای ما بعد و طبیعی موهوم کردن که از خیشتن غافل شدیم. این بدترین زیانش بوده واقعا. یعنی ذهنیت ما در واقع به خاطری که انا لله و انا الیه راجعون طوری بوده که مثلا تحقیق در باب هستی رو ما ازش چشم می پوشیدیم، به جهتی که این جهان و این کره زمین از نظر مسیحیت و اسلام و اینها یک تبعیدگاه بیشتر نیست، ارزشی نداره آباد کردنش، ارزشی نداره تحقیق کردن در باب این کره زمین که بی ارزش. در باب جانورشناسی شما دانشمند اسلامی نمیشناسی که در این باب نشسته باشید تحقیق کرده باشید، چون اینها رو خداوند ساخته که ما بخوریم. حالا بعضی اینها گوششون حرام است، خب نمیخوریم که نجس هم هستن مثل سگ و خوک و اینها، بعضی هم ساخته است که ما بخوریم. خب چیزی که داریم پایه و مایه است، چه ارزش تحقیق داره؟ یا در باب زیبایی، در باب هنر، این تعصبات دینی چشم انسان رو میبنده. در همین کتاب باقری میخواندم که یک کسی آمد یک کاسه آب داد به حضرت امام حسین، نگین‌ها داشت در اطرافش، اینها رو با چاقو گرفت کند و کاسه رو داد دستش، گفت حالا بره به صاحب. یعنی نمیتونست تحمل کنه نقشی بر اون کاسه آب. حالا کاش پیدا کنم براتون بخونم. یعنی آدم دینی فقط یک پرده سیاه جلو چشمشه و باید تکالیف خودش انجام بده. دنیای رنگین زیبای آزادی مقابل چشمش نیست و با اون تعلیم و تربیت هم بزرگ نمیشه متاسفانه. حالا اگر 4 فرهنگ پیدا شدن مثل فرهنگ ایرانی و اینها آمدن و در ممنوعیت هنر این مساجد زیبا رو ساختن، این کاشیکاری های شاهکار اینا رو درست کردن، این مطلب دیگری است. اینا داشتن بیچارا. این است که در این تاریخ که ما نگاه میکنیم عمر انسان به قریب 1500-2000 سال صرف بحث در باب قضایای بیهوده شده، باب قضای ما بعد طبیعی. ما بعد طبیعی به چه معنی آقا؟ یعنی چی ما بعد طبیعی؟ حالا باز عرض میکنم که این عرض میکنم خداشناسی یا اعتقاد به خدا خیلی پدیده نیکیست و هر کسی هم به اندازه عقلش به این قضایا میپردازه و بزرگی خدای هر کس به اندازه گسترش عقلشه، چون معیاری که نداره کوچیک و بزرگیش. هر کسی به اندازه عقلش یه درکی از این داستان داره. هر کسی از زن خود شد یار من و درون من نجست اسرار من. یک چند سوال در باب ماهای قمری و شمسی و اینا هست، بهترین منبع برای این کار من فکر میکنم که تاریخ مسعودی است، مروج و ذهب، در باب محرم یعنی چه، نمیدونم شوال یعنی چه، رجب یعنی چه اینا. اجازه بدید من در جواب این سوال از متن همین مروج و ذهب خدمت شما بخونم که اینا چه معنی داره، چون ما معمولا معانی اینا رو نمیدانیم که به چه دلیل مثلا شوال یعنی چه یا رجب به چه معنی است. براتون میخونم. میگوید ماهای قمری اول آن محرم است و ایام سال قمری 354 روز است که 11 روز و ربع از سوریانی کمتر است و هر 33 سال یک سال تفاوت میکنه، که اینا اصطلاحا میگن که کبیسه میکرد. حالا بگذاریم. بعد میگوید که و اول آنها ماه محرم است که آغاز سال است و آن را از این جهت محرم نامیدن که در اثنای آن جنگ و غارت حرام بود. یعنی عربا با این که اینا رو متهم میکنن به جاهلی، چند ماه سال رو گفتن آقا ما چند ماه سال جنگ نمی کنیم، این شمشیرها رو به زمین میزدن، میومدن آشتی میکردن، خرید میکردن اینا. اسلام عزیز آمد در ماه حرام حمله را آغاز کرد، برای فرق نمی کرد. یه سنت خوبی هم اگه در عرب بود خیلی خوب،
جنگ قاره حرام بود و سفر را از این جهت سفر نامیدند که در این ماه بازارهای در یمن به پا میشد که از اونجا آذوقه میگرفتند و هر کی به بازار نمیرسید از گرسنگی هلاک میشد. خب و نیز گویان سفر را از اون جهت سفر گفتند که در اثنا این ماه شهرها از مردم خالی میشد که مردم ما اونجا برای جنگ برون میشدن و این را از به معنی خالی گرفتن. اونگاه ربیع اول است و ربیع دوم به این سبب که مردم و چهار پایان در اثنای اون بهار خوری میکنن. گویی ممکن است این نام در اون موقع که مقارن بهار بوده بر اون اطلاق شده، سپس این عنوان با تغییر وقت ماها استمرار یافته است و پس از اون جمادی اول و جمادی دوم است، از اون جهت که در وقت تسمیه این دو ماه آب یخ می‌بسته است. پس جمادی اول جمادی ثانی به خاطر این بوده که آب یخ می‌بسته، زیرا آنها نمی‌دانستند که این زمان گرما و سرما تغییر می‌یابد و ماهان عوض می‌شود. از روی یخ زدن آب موقع سال رو معلوم می‌کرد. اون با رجب است و رجب از اون رو گفتند که از آن بیمناک بودند و رجب به معنی بیم داشتن است. شاعر گوید نه از آن بترس و نه بیم داشته باش، و به جای کلمه دوم فعل ترجب آورده است. اونگاه شعبان است و این نام از اون جهت است که در این ماه منشعب می شده بر سر آبهای خیش و به جستجوی غارت می رفتن. از کنم غارت جز لاینفک زندگی بیابانی بوده، بنابراین در این ما منشعب می شدن. 12 تا دوز از این سو، 20 تا دوز از اون طرف شعبه شعبه می شدن برن دوزی. چون دوزی جز لاینفک زندگی بیابانی است، بنابراین اسلام عزیز به خاطر این که در واقع آدم زیاد جمع بکنه اینها غارت رو حلال کرده که در راستای فرهنگ و تقویت این کار باشه دیگه. این ترکان عرض می شود که آسیای میانه و اینا هم عرض کردم اسلام رو به دین جهت خیلی خیلی مطابق ذوق یافتن که دیدن که همون دینی است که ما می‌خواستیم. میگوید که غارت کن چیز خوبی است. شعبه شعبه می شدن. بنابراین شعبان، حالا ببینید ما چه بیچاره بودیم که این نام‌های زیبای ایرانی فروردین و اردیبهشت و اینا که هزار یک جور زیبایی فرهنگی پشت سر اینا نهفته است رها کردیم چسبونیم به اینا. تا تاریخ‌های ایران تحریر شده به همین نام‌هاست. تا روزگار جدید مجلس پنجم، در مجلس پنجم است که آقای دانشمندان ایران جمع شدن گفتن آقا این چه داستانی است. ایرانیان نام های زیبا داشت، این فروردین اردیبهشت و خرداد اینا جدید است آقا بعد از مشروطه. خب بعد حالا نام های ترکی هم آمد، اونم چیز خنده آوریه. خب حالا بمانم به جستجوی غارت می رفتن و شعبان و انشعاب از یک مایه است و رمضان به مناسبت اون که در وقت تسمیه ما از شدت گرما زمین تفیده بود و رمضا به معنی شدت گرماست و صورت دیگر این است که رمضان یکی از ماه‌های خداوند تعالی است و روانی است که بگوییم رمضان، بلکه باید گفت ماه رمضان. خیلی خوب. و شوال، حالا شوال ببینید، شوال به مناسبت اون که در اثنای اون شتر دم خود را از شدت شهوت بلند می‌کرد و شول به معنی بلند کردن است و عربان این را به فال بد گرفته، عروسی در شوال را خوش نداشتن. از ماه شوال یعنی که شتر دم خودش را از شهوت بلند میکرده. خیلی خوب. و ذوالقعده به مناسبت اون که در اثنای اون از جنگ و غارت فرو می نشستن و قعده به معنی نشستن است و ذوالحجه به مناسبت این که حج در اثنای اون بود، ماهای حرام محرم و رجب و ذوالقعده و ذوالحجه بود و ماهای حج شوال و ذوالقعده و دهه اول ذوالحجه بود و ایام معلومات فلان تا الی آخر. بنابراین فهمیدیم که اینها از کجا آمدند این ماهای. خب هر کسی با فرهنگ خودش بالاخره دیگه زندگی میکنه، با
جغرافیش و محیط اطرافش و اینا شده بودن برای ما چیزای مقدس. ماهای ایرانی رو فراموش کردیم و اینا رو. حالا در واقع چون در اسلام یه چیز ضد ملی هست از نظر ایرانی عرض میکنم و ایرانی همواره در اسلام یک عنصر تجاوز و تحمیل دیده، از این فرهنگ نگهداری کرده عده ایرانیان. این است که میبینیم بعد از مثلا هزار اندی که نام فروردین فراموش شده بود، ماهای واقعا زیبای ایرانی دوباره زنده شده به جهت اینکه مقاومت بوده. این آخوندهای عزیز ما هم چاره ندارن که مقر بشن که ایرانیان، اول ایرانیان بعد مسلمان آخوند هست، وگرنه کلاه این آخوندیست به تاریخی شیعه در ایران پس معرکه است. تا به ایرانیت خودشون مفتخر و مقر نشون به جایی نمیرسن. هر چه برفتن پیش عربا گفتن برید دنبال کارتون، آقا شما این موشش مجوس بودین که الان رابضی هستید، بنابراین مفتخر نشدن به عربی شدن، آخه لهله میزن دنبال عرب. چاره جز این که اینها بگوین ما ایرانی هستیم و آخوندیم ندارن. این یک اجبار و الزام تاریخی است به گردن اینها، کما که بعضشون هم مضر و معترف هستن. این مقاومت در مقابل اسلام عزیز بوده به جهت اینکه فرهنگ ایرانی فرهنگ شریف و انسانی بوده و بسیار عمیق و لطیف بوده. هموطن گرام، اینا فرهنگ خشن و متجاوز و ایرانی سعی کرد که دستی از لطافت بر پیکر این هیولای بیابانی بکشه که نیرو انسانی بکنه و کرد. نگاه کنی به سخنان عرفای بزرگ ما، ببینید چه گفتن. هزاران پیغمبر باید در مکتب اینا بشینه درس اخلاق بگیره، از عطار، از ابو سعید، اینا خواسته این فرهنگ هستن. این عکس العملی بوده این جریانات فکری در مقابل این تهاجم این چیز بهیمی بیابانی. آدماشی نگاه کنید چه میزان بهیمی هستن، نگاه کنید به این طالبا و با خونده خود ما کم بهیمی هم، کم سبو هم، اینا کم بی‌انصاف هم. میخوندم که میگوید 4 نفر رو ما محکوم به اعدام کرد از دوزان خود ما. نمیگوید این 4 نفر چه کسانی هستن. آقا مگه میسر شما منزل یک نفر غارت بکنی دوز باشی و دوز معرفی نشه؟ حتما اینها گفتن ما به شرطی حرف میزنیم که نگی ما کی هستیم، البته خیلی بعیده چون اینا مشارک ها خودشون هستن. اون اجعی آمده میگوید که 4 نفر محکوم به آن، که هستن این 4 نفر؟ اینا دنبال همون سارقینی هستن که غنیمت میگرفتن. خودشون هم گفتن ما این مملکت رو به غنیمت گرفت. وقت ما هموطن تمام شد در اینجا، این برنامه روز جمعه بازپس خواهد شد و سخن فردا شب روز چهارشنبه. از شما خیلی سپاسگزارم، هر جا که هستید درود بر شما، از امیر و همه هموطنان در همه گیتی. تا برنامه دیگر درود بر شما. جاوید ایران زمین، زنده باد. آسمان